دستگاه کمپرسور رفکام داریم. میخوایم یه چیز جالب رو توی این کمپرسورها با هم دیگه ببینیم. ببینید توی کمپرسورها ما چشمی روغن داریم. بعضی از شرکت های سازنده کنترل سطح روغن وجود داره توشون، اما داخل این کمپرسورها فیلتر روغن وجود داره. در صورتی که فیلتر روغن بگیره، روغن موجوده در کارتر کمپرسور، اما روغنکاری انجام نمیشه. برای رفع این مشکل شرکت رفکام این تجهیز رو گذاشته. لوله‌ای که میخواد بره به اویل کولرتون رفت و برگشت، یه زانو میزنه، این تجهیز یک فلوسویچ روغن قرار میده. این فلوسویچ روغن جریان روغن رو میبینه. در صورتی که شما جریان روغن رو نداشته باشین خطا میده و اجازه کارکرد به کمپرسور رو نمیده. پس این یکی از تجهیزات بسیار خوبی است که توی کمپرسورهای رفکام استفاده شده.